خیلی از ما کسایی رو میشناسیم که دلشون میخواد بیشتر از حد نیازشون داشته باشن، از چیزایی مثل پول، ماشین، زمین، لوازم زندگی و خلاصه از هر چیزی. این افراد نه تنها نمیتونن خواسته ها و تمایلاتشون رو کنترل کنن، بلکه خودشون به کنترل اونا در میان. طمع میل شدید و سیری ناپذیریه که از ابتدای خلقت بشر با اون همراه بوده، جایی که طمع به جاودانگی آدم رو به خوردن میوه درخت ممنوعه بادشت. اما این ویژگی منفی در وجود بشر در نگاه متفکرین غربی خیلی هم منفی نیست. اونا معتقدند که طمع میتونه رکود اقتصادی رو به شکوفایی تبدیل کنه. کینز، اقتصاددانی که الگوی اقتصادی اون یکی از الگوهای حاکم در جهانه، معتقده که اگه اقتصاد در غرب بخواد به شکوفایی برسه، باید از حرص، طمع و ربا استفاده کنه. بر اساس این قاعده بود که در غرب شرکت‌های اقتصادی و دولت‌ها سعی کردن با تبلیغات نیازها و خواست‌های مردم رو دستکاری کنن و به اون دامن بزنن. در کنار تبلیغات، بانک‌ها هم با ارائه وام و اعتبار به مردم به تدریج تقاضای عادی اونا رو به حرص و طمع افسار گسیخته تبدیل کردن و به دنبال اون مردم در ارضای نیازهای خودشون با مصرف بالا اقتصاد رو از رکود خارج کردن. روند مصرف‌گرایی و لذت طلبی در غرب که به ظاهر شکوفایی اقتصادی به همراه داشت، نرخ پسنداز رو به صفر رساند. اما میل به مصرف و طمع همچنان در اوج بود. طمع فقط در مصرف محدود نشد، به بخش مالی هم رسوخ کرد. بانک‌ها به طمع سود بیشتر شرایط رو برای گرفتن وام ساده کردند. حتی افرادی که توانایی بازپرداخت بدهی خودشون رو نداشتند، در طمع رسیدن به خواسته‌هاشون به راحتی وام گرفتند. در نهایت این روند، همونطور که پیش بینی هم میشد، به بحران بدهی ختم شد و به سرعت همه اقتصاد و فرا گرفت. بحران مالی رقم خورد و نشون داد که بازارهای مالی مدت هاست با انباشت بدهی از مسیر خودشون خارج شدند. طمع در غرب دیگه یک مسئله فردی نبود، بلکه به یک مسئله اجتماعی تبدیل شده بود و غرب هم به یک جامعه طمع‌کار. اینجا بود که طمع به عنوان یکی از عوامل وقوع بحران مالی در غرب مطرح شد و انتقادها علیه اون بالا گرفت. جوزف استگلیتز که در سال 2001 جایزه نوبل رو در اقتصاد گرفت، از جمله افراد شاخصی بود که علیه طمع موضع گرفت. اون معتقد که انگیزه سودجویی و حرص و آز در کسب منافع شخصی نه تنها اونا رو خوشبخت نکرد، بلکه باعث ایجاد بحران اخلاقی در غرب هم شد. حالا میشه فهمید که چرا ادیان ابراهیمی همواره بشر رو از طمع نهی میکردن. در ده فرمان موسی علیه السلام به طور مشخص انسان‌ها از طمع نهی شدند. حضرت مسیح علیه السلام هم به پیروان خود توصیه می‌کنند تا از طمع فرار کنند. اما بیش از همه اسلام پیروان خودش رو از طمع نهی کرده است. در قرآن انسان ذاتاً موجودی طمع‌کار معرفی شده که همواره طمع داره مال و ثروت بیشتری داشته باشه. این در حالی که فرد حریص و طمع‌کار ممکنه به ظاهر به ثروت هم برسه، اما همیشه احساس فقر میکنه و همواره در رنج به سر میبره، آرام و قرار نداره، چون همیشه بیشتر از اونی که داره میخواد. حالا میشه فهمید اگه در جامعه‌ای طمع فراگیر شد و افراد در پی برآوردن خواسته‌هاشون به حرص و آزمندی دعوت شدن، نه تنها به رشد و شکوفایی نخواهند رسید، بلکه روی آرامش رو هم نمی‌بینند و در آتش طمع خواهند سوخت.